داداش یه لحظه نزن. بعدی اینجا من و یارم داشتیم با هم دیگه صحبت میکردیم راجع به نفر بعدیم که بیاریم. یهو يا جدعان كل واحد ماسك زاويه يا جدعان، ايه القرف ده يا عم؟ هنا الجنب التاني يا عامر. داشتماینتونم که میشناسید، سلطانه سولو بسکوادای نامنظم و عرب ادب کنه عالمی. بچه 4 نفر، 3 تا پرو بودن و یه دونه بات بود. یه سر این دوتاشون رو زدم به راحتی، مثل آب خوردن برام بود. اینجا یه موتوشون رو این جاک شپرده رو اذیت کردم و الانم که میبینید اسمکو میندازیم شماره 3 و سریعا ریوایوش کنیم. رفتیم اون ور خط زوم تا اینو پیدا کردیم. ما با پویان و تاراششو دادیم، پویان و تارو زد، یعنی در این حدی خط گرفته بود. اینم نمیدونست من اینجا فکر کردیم 2 نفر اینجا هم من گفت که نرین لابی که یارمو برداشتم و وانشاتش کردم. بچه نفر آخرش هم که بات بود پیدا کردیم و اینجا مخبرش کردیم. دمتون گرم.